هاروکی موراکامی در سال 1949 میلادی در شهر کیوتو کشور ژاپن متولد شد. اون تنها فرزند خانوادهش بود. پدرش پسر یک کشیش بودایی بود و مادرش دختر یک بازرگان از اوزاکا بود و هر دوی اونا ادبیات ژاپنی رو تدریس می‌کردن. اون که از همون اول به درس خوندن علاقه فراوانی داشت به مدرسه رفت. اما به علت اون که در اون سالها کشور ژاپن هنوز از بار تلفات سنگین جنگ جهانی دوم خلاص نشده بود، در زمان کودکیش وضعیت خوبی نداشت. به هر شکلی که بود هاروکی موراکامی زمان کودکی خودش رو در مدرسه به اتمام رسوند. اون تو سال 1968 موفق شد به دانشگاه هنرهای نمایشی راه پیدا کنه، جایی که میتونست به خوبی هنر خودش رو به نمایش بذاره. دوران دانشگاه رو هنوز تموم نکرده بود که تو سال 1971 با همسر خودش یوکو ازدواج کرد. اون در مورد این ازدواج میگه: من تلاش کردم به کسی که علاقه داشتم دست پیدا کنم و این کار رو به هر صورتی که بود انجام دادم و با اینکه ازدواج کردن در بین همسن و سالهای من به این شکل مرسوم نبود، اما من علاقه داشتم به سبک خودم زندگی کنم و در نهایت با یوکو ازدواج کردم و از این بابت خیلی احساس شادی و رضایت میکنم. برای تماشای ادامه این ویدیو و ویدیوهای بیشتر کانال یوتیوب ما رو سابسکرایب کنید. هاروکی موراکامی در تعریف زندگی مردم کشور ژاپن میگه: اونا بعد از اینکه مدرسه خودشون رو تموم میکنن، شغلی متناسب با ویژگی‌های خودشون رو پیدا میکنن و بعد از اینکه چندین سال از کار کردنشون سپری شد، نوبت به تشکیل خانواده و ازدواجشون میشه. موراکامی میگه: من خودم هم می‌خواستم همین هدف رو دنبال کنم و دقیقاً مثل مردم عادی کشور ژاپن زندگی معمولی خودم رو در پیش بگیرم، چون اینگونه تصور میکردم که این شیوه زندگی درسته. اما من در ابتدا ازدواج کردم و بعد از اون به سراغ کار کردن رفتم و در نتیجه موفق شدم تا تو رشته‌ای که دوست داشتم فارغ التحصیل بشم. نحوه زندگی من به طور کامل با بقیه ژاپنی‌ها تفاوت داشت، چون من به صورتی زندگی کردم که خودم می‌خواستم. اون به خوبی به ما اثبات می‌کنه که مردم موفق برای رسیدن به هدف و رویاهای خودشون بلند پروازی می‌کنن. موراکامی یک دونده ماراتون و از علاقه‌مندان به این ورزشه، هرچند که تا 33 سالگی هنوز شروع به این کار نکرده بود. در 23 ژوئن 1996 اون اولین اولترا ماراتون خودش رو که مسابقه 100 کیلومتری در اطراف دریاچه ساروما در هوکایدو ژاپن بود انجام داد. اون رابطه‌اش رو با دویدن در خاطراتی که در سال 2008 در کتابی تحت عنوان وقتی از دو حرف میزنم از چه حرف میزنم نوشته و بازگو کرده. در زندگی نامه هاروکی موراکامی اومده که یکی از مهمترین کتاب‌های خودش رو تو سال 1978 میلادی وقتی که در حال مشاهده یک مسابقه بیسبال بوده به تحریر درآورده. اون به آواز بادگوش بسپار رو زمانی نوشت که جرقه نخستین ایده اون در هنگام این مسابقه بیسبال توی ذهنش رقم خورد. اون یک سال بر روی نگارش این کتاب فعالیت کرد و در نتیجه اون رو در سال 1979 به انتشار رسوند. انتشار این کتاب برابر بود با موفقیت‌های زیاد برای هاروکی موراکامی. اون در همون اوایل بعد از منتشر کردن این کتاب موفق به کسب جایزه نویسنده جدید از گونزو شد. بعد از اون نوبت به نگارش سگانه موش صحرا رسید. تو سال 1980 میلادی هاروکی موراکامی رمان پینبال که نخستین بخش از این رمان سگانه بود رو نوشت. فروش بسیار موفق این کتاب سگانه مسیر موراکامی رو تو ادبیات جهان باز کرد و اونو به دوستداران رمان‌های داستانی در سطح دنیا معرفی کرد. سبک روایت داستان‌های هاروکی موراکامی فراواقع‌گرایی و واقع‌گرایی جادوییه. یکی از سبک‌های بسیار معروف اون که به علت جذابیت‌های بسیار از فروش بالا و فوق‌العاده‌ای هم برخورداره. موراکامی در مورد سختی‌هایی که در طول زندگیش کشیده اینجوری میگه: من در حالی ازدواج کردم که هنوز تحصیلات دانشگاهیم رو به اتمام نرسونده بودم. در نهایت پول بسیاری هم برای زندگی کردن نداشتم. این بی‌پولی من و همسرم باعث شد تا ما برای 3 سال پیاپی مثل دو تا برده کار کنیم و هر کاری رو که فکرش رو بکنید ما انجام دادیم. در این میان هر چقدر که میتونستیم پسنداز می‌کردیم. بعد از اون به کمک پولی که از دوستان و آشناهام قرض کرده بودم موفق شدم با همسرم کافی شاپ کوچیکی رو در اطراف توکیو راه اندازی کنم. وقتی که کافی شاپ رو راه انداختم سال 1974 بود و خب توی اون دوران راه اندازی و مدیریت یک کافی شاپ خیلی راحت تر بود. هر جوونی رو که اطراف خودم میدیدم از کار کردن توی شرکت ها فراری بود و سعی میکرد تا کسب و کار خودش رو هر چند کوچیک راه بندازه و به انجام دادن کاری که علاقش رو داره بپردازه. کافه‌ای که من داشتم پاتوق گروهی از جوانای دانشگاهی بود که بعد از ظهر خودشونو اونجا سپری می‌کردن و من بعضی اوقات به گفتگو با اونا مشغول می‌شدم و با طرز تفکر افراد گوناگون از قشرهای مختلف آشنا می‌شدم.
اون در سال 1987 با انتشار جنگل نروژی که یک داستانی در مورد دلتنگی و از دست دادنه، یک موفقیت بزرگ و شناخت ملی رو به دست آورد. این کتاب تو میلیون ها نسخه در بین جوانان ژاپنی فروخته شد. این کتاب موراکامی ناشناس رو در کانون اصلی توجه قرار داد و بعد از اون ژاپن رو ترک کرد. خودش در این باره میگه: زمانی که من ژاپن رو در سال 1986 یا 1987 ترک کردم، نویسنده مشهوری بودم. اما بعضی از مردم فکر می‌کردن که من برای به دست آوردن شهرت فرار کردم، ولی من فقط میخواستم به تنهایی و از صمیم قلب خودم به همه چیز نگاه کنم. چون تو ژاپن من خیلی شناخته شده بودم، ولی در اروپا من هیچ کس نبودم. موراکامی از اروپا به آمریکا سفر کرد، در ایالات متحده زندگی کرد و اکنون در حال حاضر در اویزو کاناگاوا که یک منطقه مسکونی توی ژاپن زندگی میکنه و یک دفتر کار هم در توکیو داره. هاروکی موراکامی در هر سال به عنوان یک نویسنده ژاپنی از نامزدهای دریافت جایزه نوبل ادبیات معرفی میشه، اما تا به امروز موفق به کسب این افتخار نشده. کتاب‌ها و داستان‌های اون در ژاپن و همچنین در سطح بین‌المللی پرفروش شده و به 50 زبان زنده دنیا ترجمه شدن. میلیون‌ها نسخه از اون در خارج از کشور خودش به فروش رفته. کارهای اون جوایز متعددی رو از جمله جایزه جهانی فانتزی، جایزه بین‌المللی داستان کوتاه فرانک اوکانر، جایزه فرانس کافکا و جایزه اورشلیم رو دریافت کرده. مهمترین آثار موراکامی عبارتند از تعقیب گوسفند وحشی، جنگل نروژی و کافکا در کرانه.